خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی شبهات و اشکالات منکرین معاد، مهمترین این اشکالات مطرح و پاسخ داده شد. اشکال آکل و مأکول، محال بودن اعاده معدوم و همچنین نداشتن قابلیت جسم بعد از متلاشی شدن برای زندگی مجدد. اینها عمده اشکالاتی بودند که مطرح شد و پاسخ آن هم ارائه گردید. بعد از بررسی اشکالات مطرح شده، مسئله جدید به عنوان معاد جسمانی در ادامه اثبات اصل معاد مطرح شد. عرض شد که بنابر نظر قاطبه علمای اسلام و متکلمین، بنابر اعتقاد مسلمانان اعم شیعه و سنی، معاد جسمانی خواهد بود که بر اساس معاد جسمانی در روز قیامت خداوند متعال همین جسم طبیعی دنیوی را در کنار روح انسان زنده خواهد کرد و بر اساس اون هست که سوال و حساب و عقاب و ثواب خواهد بود. در این درس به چگونگی رابطه و وابستگی مسئله معاد به مسئله روح اشاره می شود. بعد از آنی که اصل معاد به اثبات رسید و بعد از آنی که اشکالات مطرح شده پاسخ داده شد، نیاز مبرمی به طرح این مسئله نیست، ولی به عنوان تبصره و تکمله بحث و جهت اطلاعات بیشتر شما بینندگان عزیز، کیفیت ارتباط مسئله معاد به مسئله روح را محضر شما عزیزان مطرح میکنم. برای اینکه این رابطه روشن شود، ذکر این مقدمه لازم هست که همچنانی که اصل اعتقاد به معاد از مسلمات اسلام و از ضروریات این دین هست و جزء پایه های دین اسلام قرار دارد، این اعتقاد که پیوستگی شخصیت انسان در دنیا و آخرت باشد و این که پاداش و ثواب اخروی، عقاب اخروی مال همون شخصی است که در دنیا بوده است، از این جهت هم هیچ گونه شک و شبهه‌ای وجود ندارد. در حقیقت این مسئله در اذهان همه مسلمانان هست و همه ما و شما ارتکازاً می‌دانیم که شخصی که در این دنیا گناه می‌کند، شخصی که در این دنیا اطاعت می‌کند، همون شخصی است که در عالم آخرت مستحق ثواب و یا مستحق عقاب خواهد بود. بنابراین هم مقتضای عدل الهی، هم مقتضای حکمت الهی و هم به ضرورت دین اسلام این مسئله هیچ گونه شک و شبهه‌ای ندارد.
فقط نکته‌ای که هست در تصویر این مسئله اثباتاً و در مقام اثبات برای علمای اسلام مسئله ساز بوده است. به عبارت دیگر با توجه به عقیده به معاد جسمانی و متلاشی شدن جسم انسان در این عالم چه کار بکنیم، از چه راهی بتوانیم پیوستگی وجود و وحدت وجود انسان را در دو نشأه و در دو عالم حفظ نماییم، از چه راهی میتوان وارد شد و این مسئله را به تصویر کشید که بتوان در عالم آخرت اشاره کرد و گفت این همان شخصی است که در دنیا بود، این همون گناهکار است، این همان اهل اطاعت هست. تصویر واقعی از عالم آخرت، پیوستگی این دنیا با اون دنیا، پیوستگی و استمرار شخصیت انسان، اینها چیزهایی است که برای علما مسئله ساز بوده است و کوشش کرده اند که در حد قدرت بشر و با استفاده از آیات و روایات این مسئله را پاسخگو باشند. یکی از متقن‌ترین راه‌ها برای حفظ پیوستگی شخصیت انسان و برای اینکه ثابت بکنیم شخصی که در آخرت هست عین همون شخصی است که در دنیا هست، یکی از متقن‌ترین راه‌ها مسئله روح است. از اینجا هست که ارتباط مسئله روح با مسئله معاد برای شما عزیزان روشن می شود. بنابراین با اعتقاد به مسئله روح و با اعتقاد به این که شخصیت اصلی انسان همون روح انسان هست، خود به خود پیوستگی وجود، وحدت وجود، توجیه معقول عقاب و ثواب، همگی اینها بر اساس مسئله روح حل می شود. البته این نظریه و این راه مانعت الجمع با راه‌های دیگر نیست. اگر کسی بتواند از راه دیگر پیوستگی شخصیت انسان را توجیه بکند، ممکن است حتی راهی باشد که امروزه برای ما حل نشده باشد. مثلا اگر امکانش باشد اشکالی ندارد، ولی در هر صورت با توجه به اتقان ادله روح و با توجه به اینکه از خود قرآن کریم میتوان مسئله روح را اثبات کرد و اینکه شخصیت اصلی انسان و هسته مرکزی وجود انسان روح انسان هست، بنابراین مسئله معاد تا حدود کاملا شفاف و برای ما و شما روشن خواهد بود. در هر صورت بر اساس این نگاه که ما انسان را مرکب از روح و جسم بدانیم، این ترکیب خاص خواهد بود. در حقیقت جسم مرکب روح ما و شما هست. اینجوری نیستن که با از بین رفتن جسم روح هم از بین برود، مثل بسیار از مرکبات دیگر که اگر یک از اجزا از بین رفت خود اون مرکب از بین می رود. نه خیر، رابطه روح و جسم انسان یک رابطه است که بر اساس آن روح عنصر اصلی وجود انسان هست. شخصیت شخص بر روح انسان هست، به نحوی که استمرار وجود شخص، ثواب و عقاب و تمام اینها با منات روح قابل قبول خواهد بود. بنابراین از اینجا هست که ضرورت این تبصره و تکمله، یعنی بحث طرح روح در این سلسله دروس برای شما عزیزان تا حدود روشن می شود. حالا وقتی کیفیت این رابطه روشن شد، سوال بعدی این هست که از چه راهی می توان برای انسان روح را به اثبات رساند؟ در پاسخ به این سوال عرض می شود که علمای اسلام و حتی علمای غیر اسلامی احیانا از طریق عقل کوشش کرده اند که روح را برای انسان به اثبات برسانند، که البته در میان علمای اسلام از طریق نقل مثل قرآن کریم و روایات هم استدلالهای برای اثبات وجود روح ارائه شده است. برای اینکه بحث ما به نتیجه برسد کوشش می شود که چند تا وجه را هم از طریق عقل و هم از طریق نقل، البته اون ادله و شواهدی که تا حدود قابل هضم باشد، با سطح این سلسله دروس تناسب داشته باشد،
به محضر شما عزیزان مطرح نمایم. اولین دلیلی که اینجا برای اثبات روح از طریق عقل اقامه شده است همین حالات روانی انسان هست. بدون شک ما و شما یک سلسله حالاتی داریم که هر کس خودش حس میکند. حالت شادی داریم، حالت غم داریم، حالت ترس داریم، حالت امید و یأس و امثال اینها جزء لوازم وجود ما و شما هستند. این حالات از مختصات جسم نیست. در اجسام دیگر این حالات نمیتواند وجود داشته باشد. به عبارت دیگر این حالات اگر جزء خواص و لازمه جسم باشد پس در تمام اجسام باید وجود داشته باشد. در حالی که در اجسام دیگر این حالات مشاهده نمی شود، بنابراین می توان نتیجه گرفت که این خواص و این عوارض مال چیزی دیگری به نام روح هست. دلیل دیگری که میتوان اینجا اقامه کرد مسئله ادراک انسان هست. بدون شک ما انسان ها اهل ادراک هستیم. بسیار از چیزها را میفهمیم. این درک و فهم مال جسم ما و شما نیست. اگر مال جسم باشد، در جسم بودن ما با بسیار از چیزهای دیگر مشترک هستیم. موجودات دیگر مثل سنگ، مثل غیر از سنگ، هر چی را در نظر بگیرید، خاک، درختان، همگی اینها جسم دارند. درک و احساس و شعور مال جسم نیست و الا در اجسام دیگر هم باید وجود داشته باشد. با توجه به فقدان این آثار در اجسام پس می توان نتیجه گرفت که این آثار مال چیز دیگری به عنوان روح هست. دلیل دیگر که اینجا می توان به عنوان دلیل عقلی اقامه کرد این مسئله هست که نفس جایگاهی معقولات هست. به عبارت دیگر بدون شک ما و شما با عقلمان یک سلسله معقولات و کلیات را میفهمیم. بسیار از قواعد کلی عقلی مثل اجتماع نقیضین، مثل ارتفاع نقیضین و مثل بسیاری از قواعد علم ریاضی، این قواعد کلی که ما با عقل میفهمیم هم فرازمانی اند و هم فرامکانی اند و به عبارت دیگر این قواعد مجرد هستند. به اصطلاح فلسفی این قواعد مجرد عارض یک معروض است. ظرف این قواعد باید چیزی باشد که تناسب با این قواعد داشته باشد. بنابراین نمیتوان محل حدوث و ظرف این قواعد کلی را جسم انسان قرار داد، برای این که جسم انسان فرازمانی نیست، فرامکانی نیست، مجرد نیست. بنابراین درک مفاهیم کلی و قواعد کلی که از مختصات عقل ما انسان ها هست، ظرفش همان روح آدمی هست، روح مجردی که فلاسفه و حکما و بسیار از علمای اسلام به آن معتقد هستند. نتیجه این می شود که موجودات مادی جسم به ما هو جسم نمی تواند اهل ادراک باشد، نمی تواند اهل احساس و شعور و غم و اندوه باشد و جسم به ما هو جسم نمی تواند محل و ظرفیت قواعد کلی را داشته باشد. قواعد کلی عقلی که هر انسان به تناسب خودش این قواعد را می فهمد. نتیجه این می شود که پس باید در کنار جسم انسان و همراه جسم انسان چیز مجرد وجود داشته باشد که اون مجرد را ما اسمش را روح می گذاریم. اینها آسانترین ادله عقلی بود که برای اثبات روح بسیار از علما استدلال کرده اند. عزیزانی که اگر بخواهند در این ادله تحقیق بیشتر داشته باشند و یا ادله دیگر را ببینند، می توانند به تفسیر شریف المیزان مرحوم علامه طباطبایی جلد 6 صفحه 178 به بعد مراجعه نمایند.
ایشون این ادله را با زبان دیگر و ادله دیگر را برای اثبات روح انسان مطرح کرده است. در هر صورت اثبات روح از طریق عقل یک مجموعه شواهدی دارد که به برخی این شواهد در حد این سلسله دروس محضر شما اشاره شد. ولی ما همچنان معتقدیم که بعد از اثبات خدای سبحان و بعد از اثبات نبوت و بعد از اعتقاد به امامت و بعد از اثبات صحت قرآن کریم، بهترین دلیل برای اثبات روح خود قرآن کریم هست. یعنی همچنانی که در اثبات اصل معاد هم میتوان از طریق عقل قامه دلیل کرد و هم میتوان از طریق نقل قامه حجت کرد، همین دو راه در رابطه با اصل روح هم وجود دارد. ولی به نظر میرسد که مطمئن ترین راه و آسان ترین راه برای اثبات روح خود قرآن کریم هست. در قرآن کریم آیات زیادی داریم. این آیات از نظر دلالت یکسان نیستند، ولی برای این که در درس ما مسئله روح حل بشود و به اثبات برسد، دو آیه از آیات قرآن کریم را محضر عزیزان مطرح میکنم. اولین آیه شریفه آیه 42 سوره مبارکه زمر هست. الله یتوفی الانفس حین موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. یکی از پایه های اساسی استدلال ما با این آیه خود معنای توفی هست. توفی در این آیه شریفه با توجه به قرائن داخلی آیه شریفه به معنای گرفتن و قبض نمودن هست، نه به معنای میراندن. الله یتوفی الانفس حین موتها، نه اینکه خدای سبحان میراند نفسها را در وقت مردنش، بلکه خدای سبحان قبض میکند و میگیرد نفسهای انسانها را در وقت مردن و یا در وقت خوابیدن. وقتی مسئله گرفتن مطرح باشد، پس بنابراین ورای جسم انسان، خارج از جسم انسان باید یک حقیقت باشد که اون حقیقت قابل گرفتن باشد. شما عزیزان آیه شریفه رو دقت بفرمایید. خدای سبحان میفرماید که فیمسک التی قضی علیها الموت، بعد از گرفتن نفس انسان در وقت خواب و در حین مردن، اونی که وقت مرگش فرا رسیده باشد، تقدیر خدای سبحان مردنش باشد، روحش را میگیرد، اجازه بازگشت نمیدهد. و یرسل الاخرى الی اجل مسمى، اما اونی که وقت مردنش فرا نرسیده است، او را خدای سبحان دوباره میفرستد. ارسال کردن، امساک کردن و گرفتن و قبض کردن، با توجه به اینکه جسم ما انسان ها در همین عالم هست، در حال مردن، در حال خوابیدن، هیچ گونه تغییری در جسم ما و شما احساس نمی شود. بنابراین بر اساس منطق قرآن کریم روح انسان یک حقیقت هست، یک واقعیت هست که خدای سبحان در حال خواب و در حال مردن او را میگیرد. البته اگر سنتش، قضا و قدرش به مرگ کسی رفته باشد، اجازه بازگشت به جسم را نمیدهد. اما اگر همچنان اراده متعالیش به حیات انسان تعلق گرفته باشد، روح انسان دوباره با جسم ارتباط برقرار میکند و انسان به زندگی خود ادامه میدهد. اونی که شاهد مثال در آیه شریفه هست، این تعبیرها هست. خود تعبیر به امساک، تعبیر به ارسال، تعبیر به توفی. حقیقت این هست که اگر ما همین سه تا فعل را در نظر بگیریم که فاعل هر سه فعل هم خدای سبحان هست، در این آیه شریفه به وضوح برای ما و شما ثابت می شود که بر اساس داده های قرآن کریم یک حقیقت، یک چیزی غیر از جسم انسان
در ما انسان ها وجود دارد که ما از اون تعبیر به روح و احیانا نفس میکنیم. دومین آیه شریفه که باز از نظر دلالت قویتر و صریحتر نسبت به آیه اول هست، در سوره مبارکه آل عمران 3 آیه داریم، از آیه 169 تا 171. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیاء عند ربهم يرزقون فرحین بما آتاهم الله من فضله و یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم الا خوف علیهم ولا هم یحزنون یستبشرون بنعمة من الله و فضل و ان الله لا یضیع اجر المؤمنین. در این آیه شریفه به صراحت خدای سبحان می‌فرماید که ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احیاء، صحبت از زندگی شده است، بدین معنا که بعد از مردن و بعد از اینکه از این دنیا می رود این انسان‌های خاص زنده هستند. تصور نکنید که اونها مرده هستند. پس نسبت دادن زندگی بدین معنا هست که اگرچه در ظاهر این انسان مرده هست ولی حیاتش همچنان مستمر هست. از اون مهمتر یک سلسله آثاری در عالم برزخ به این انسانها نسبت داده شده است که این آثار لازمه لاینفک حیات هست. خودی مسئله خوشحالی، این که اینها در عالم برزخ خوشحالن، مسئله بشارت دادن، مسئله ترس نداشتن، لا خوف علیهم، مسئله نداشتن غم و اندوه، امثال اینها همگی گویای این واقعیت هست که در عالم آخرت این انسانها زنده هستند، مثل همین زندگی دنیا خوشحالی دارن، غم دارن، همدیگر را بشارت میدهند، از وضعیت موجود خود راضی هستند. اینها نکاتی است که در این آیه شریفه به صراحت در رابطه با شهدا مطرح شده است. در هر صورت نکته مهم این هست که با توجه به این آیه شریفه هم به صراحت خدای سبحان نسبت به این مجموع افراد هم زندگی را نسبت می‌دهد و هم آثار زندگی را از قبیل خوشحالی، از قبیل غم و اندوه، تمام عوارضی که روح انسان دارد می‌بینیم که به این انسان‌ها بعد از مردن نسبت داده شده است. جای شک نیست که جسم انسان بعد از مردن و بعد از شهید شدن از بین می رود. به عبارت دیگر جسم این حالت را ندارد. لذا هست که پس یک واقعیت، یک حقیقتی در ماورای جسم انسان وجود دارد. اون است که به حیات خود ادامه می دهد. اون است که هم در این دنیا و هم در عالم برزخ و هم در عالم آخرت مقوم شخصیت انسان هست. شخصیت است مستمر و پیوسته و او همیشه زنده خواهد بود. بنابراین نتیجه بحث این می شود که با توجه به این دو آیه شریفه و با توجه به آیات دیگر و با توجه به مجموعه ادله عقلی که نفسیت و شخصیت هر انسان به چیزی است که خدا و فرشته مرگ در وقت مردن او را میگیرد، در وقت خوابیدن او را میگیرد و او موجودی است که حتی با مردن آسیب نمیبیند، به زندگی خود، به حیات خود مستقلاً ادامه میدهد. موجودی که این خصوصیات را داشته باشد بتواند بدون جسم ادامه حیات بدهد، بدون جسم خوشحالی داشته باشد، غم و اندوه داشته باشد، شعور و درک داشته باشد، چیزی جز همون روح نیست. بنابراین اسم این ماهیت و حقیقت را ما روح بگذاریم یا هر تعبیر دیگر مثل نفس و امثال آن، اصل موضوع و اصل دعوا تفاوت نمی کند.
قرآن کریم هر اصطلاح را که اینجا گذاشته باشد یا در روایات هر عنوان و تعبیری که روی این حقیقت شده باشد انطباق 100% با مسئله روح انسان دارد. پس بنابراین با استفاده از این آیات و با استفاده از ادله عقلی به اثبات میرسد که انسان روح دارد. این روح قابلیت بقا را دارد، قابلیت استقلال از بدن را دارد. هویت هر انسان بستگی به روح او دارد و حقیقت هر انسان همان روح او هست. بدن چیزی جز ابزار برای روح نیست. بر این اساس است که اگر ما و شما بر روح باور داشته باشیم، حقیقت به نام روح را بپذیریم، مسئله معاد جسمانی، حیاتی مستمر برای انسان، بسیار از مسائل مربوط به معاد سهل الوصول خواهد شد. هضمش برای انسان، درکش برای انسان به راحتی میسر هست. لذا هست که در این درس عنوان مسئله این بود که چه ارتباطی میان مسئله معاد و مسئله روح وجود دارد. عرض شد که با اثبات حقیقت به نام روح که حقیقتا قابل اثبات هم هست، مسئله معاد کاملا برای انسان سهل الوصول هست. میتوان حقیقت به عنوان معاد را دریافت، تصدیق کرد و به اون باور داشت. امیدوارم که برای عزیزان این درس هم مفید بوده باشد. مسئله به نام روح برای شما حل شده باشد. البته اگر کسانی اهل تحقیق بیشتر باشند، سؤال در این حوزه برایشون باقی بماند، می توانند به کتاب‌های مفصل‌تر از جمله در خود الهیات آیت الله سبحانی جلد 4 صفحه 199 به بعد که آیات مربوطه را جمع آوری کرده است و تفسیر المیزان مرحوم علامه طباطبایی که با رویکرد عقلی بحث کرده است به همون آدرسی که عرض کردم و بسیاری از کتاب‌های فلسفی دیگر، کتاب‌های حکما که خود مسئله روح را به صورت مستوفی و مفصل به بحث گذاشته‌اند. انصافاً در عرصه نفس شناسی و روح انسان علما و حکمای جهان اسلام همت خوبی داشته‌اند، مفصل بحث کرده‌اند، استدلال کرده‌اند، در حدی که مقدور بوده است ابعاد روح انسانی را هم توضیح داده است. در هر صورت در حد این سلسله دروس اینها نکاتی بود که محضر شما عزیزان مطرح کردم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين